بیا بریم. ما اینجاییم که چند تا لوازم خونگی جدید بخریم. Come on, let's go. We're here to buy some new appliances. بیا بریم. ما اینجاییم که چند تا لوازم خونگی جدید بخریم. آره. میتونم یخجالا رو ببینم؟ Yay! Can I see the refrigerators? آره. میتونم یخجالا رو ببینم؟ البته. میتونیم از اینجا شروع کنیم. Sure, we can start there. البته. میتونیم از اینجا شروع کنیم. این یکی سایزش واسه خانواده ما خوبه. کلی جا داره واسه غذا و همینطور کم مصرفه. یه یخجال در فرانسویه، بنابراین به راحتی دسترسی به غذا هم در یخچال و هم در فریزر داری. همینطور آب سرد کن و یخسازم داره. This one is a good size for our family. It has a lot of space for food and is also energy efficient. It's a French door refrigerator, so you can easily access the food in the fridge and the freezer. It also has a water dispenser and an ice maker. این یکی سایزش واسه خانواده ما خوبه. کلی جا داره واسه غذا و همینطور کم مصرفه. یه یخجال در فرانسویه، بنابراین به راحتی دسترسی به غذا هم در یخچال و هم در فریزر داری. همینطور آب سرد کن و یخسازم داره. خیلی باحاله. میتونیم اینو بخریم؟ That's cool. Can we get it? خیلی باحاله. میتونیم اینو بخریم؟ حالا ببینیم. یه نگاهی به ماشینای لباسشویی، خشک‌کنا، اجاق‌ها، مایکروفرها، ماشین‌های ظرفشویی، تهویه کننده‌های هوا و جاروبرقی‌ها بندازیم. We'll see. Let's look at washing machines, dryers, ovens, microwaves, dishwashers, air conditioners, and vacuum cleaners. حالا ببینیم. یه نگاهی به ماشینای لباسشویی، خشک‌کنا، اجاق‌ها، مایکروفرها، ماشین‌های ظرفشویی، تهویه کننده‌های هوا و جاروبرقی‌ها بندازیم. خب چی فکر می‌کنی؟ از کدوم لوازم خونگی خوشت اومد؟ So, what do you think? Which appliances do you like? خب چی فکر می‌کنی؟ از کدوم لوازم خونگی خوشت اومد؟ از یخچال، ماشین لباسشویی، اجاق و جاروبرقی خوشم میاد. I like the refrigerator, the washing machine, the oven, and the vacuum cleaner. از یخچال، ماشین لباسشویی، اجاق و جاروبرقی خوشم میاد. انتخابای خوبی هستن. بیا بریم با فروشنده صحبت کنیم. Those are good choices. Let's go talk to the salesperson. انتخابای خوبی هستن. بیا بریم با فروشنده صحبت کنیم. اینا پرفروشترین لوازم خونگی فروشگاه ما هستن. خیلی مطمئن و همراه با گارانتی هن. These are the best-selling appliances in our store. They're reliable and they come with a warranty. اینا پرفروشترین لوازم خونگی فروشگاه ما هستن. خیلی مطمئن و همراه با گارانتی هن. ممنون از کمکتون. همین چارتا رو برمی‌داریم. Thank you for your help. We'll take these 4. ممنون از کمکتون. همین چارتا رو برمی‌داریم. نمیتونم صبر کنم تا از لوازم خونگی جدیدمون استفاده کنم. I can't wait to use our new appliances. نمیتونم صبر کنم تا از لوازم خونگی جدیدمون استفاده کنم. منم همینطور. مطمئنم عاشقشون میشیم. Me too. I'm sure we'll love them. منم همینطور. مطمئنم عاشقشون میشیم.